سلام فاطمه خوبی؟ سلام علیکم راجع علاقه دانه رو منه ای کاری کنیم صبرش رو مارک ها بست داشت بزن خاطی رو قالش هم رفته باشون آره شده این جدانه هر کاری با انجام میدستش این کارشی صبونه هم آره به صبونه ليش هذا ثاني؟ حاضرين ولا تشلوبي رجل روحه أما يقول عم يسيرك أنا يقول أستاذ يقول بيسيرك المشين داره می‌کنی؟ ما برای صبح نموار کدوم شابی؟ باشه بی نمی‌ده بینیم بیه. باشه سمگه. سلامات. تمام بري. برين. ناشتي بخير. يلا يلا. ديو يي وسي. ديو تعزيات ما قطع.
زاشی اومد بیا زاشی بیا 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 ناشتای ما چه بیا سلام سلام حالا بفرما میسر دارم میسر رو باغ دارم يلا اوكي لا لا ما تاكل دست باز قمر حالا می رو چیکار پاشو می خب چی بشه پاشو نه نونلی را کانا را دیگه پول پاشو دیگه بچه تو ریم اه چیو دوش يمشي هادو هادو اگه میشه بده ها روزی چند زنی تیرایش تو بله رو کاجد استای آجانیال نامد کاردان رو برن داخل شهر برای کار عقد دانیال زنگزی به کارشان میتونستم بگم نه دیدم به تاقشه زندگی کنی گفتم با بچه برای آن رو مهد کار کنم باش ایدونی نیتونم این تخم شربتن نمیدونم سنجی بونه مینم Açıyor. Çok sarı bir olsun. Nasıl demek? Bizde mi? Forsa kalıyor. Ne veriyorsun? Asmayı. O şey. Nerede? Aynen olsun.
دست دهنه. مثلا اینو یه بسیم راست کن نیست که دو بچشی بیارم. راه شیرش خراب ها؟ یه جرایی ها؟ خیلی بود باز. خیلی فرش کردی؟ دست دهنه. بعد از چی؟ بیا. اینو سی؟ حالا میام. بیا. هذا تاخذ بريد بعد بیارو. میشه نمیام بیا. بیچن سیمانه بی پرسیمانه بیا. بیا. نباش. دست سریسی. تخته بشکن مثلا من نزلت نرمه دکنه. ما چی میگم کردی؟没有了。你看，哎呀，那不就是我来，他说出了，他我不。فیلمبینو. ها. اینو دارم فیلم یعنی این. اون فیلم فرود بیرو. ها. یوم نومن. عشان حتى إذا أخذت كل فلاي تعالي. تو دیگه داون در شکل هر اوضاع داره. پس کن. چون در شکل داون زدن بود شده. شش ساعت داون زدن. یا. یعنی
سایش نام برا آیا میکنی ولی یا اون موقع یا تا نصف شد یادم مثل یا ماش یا رحمت چلی موتور این معتاد یادم من همون چشم کار می‌گیری یه آیه چی ندانی به سوار ماشین نشدی؟ چرا ها سوار ماشین چرا نشدی؟ چرا تو بی چوبه نی ری تا مال رزه به ریزی من نه نه ما رو خیلی ما بالا جلیلم اون را دی جلاس و دی بوزایش میرم اون بالا این سیلاستان بزرگی اون جایی از اون اگه چومم بازون حال نیمونه؟ نه خوش نمونه الان این میاد نهار بیاری؟ باشه الان میادش اول نهار بیار صفات میکنی میگه اشکام کنی داری سری بزنی؟ همون آرتمیس داره نه آبی گرم هوا ها او دستان کنن دستمان کسی لازره آه خیلی میگیره میگیره من مردی اصلا دستشون میگیره فاطمه خانم بیایی زرقا دانیال اووردم میگه زرگشون من لباس آره نه این شامل همه برم یان ها رام آوردمش دستان گروه دلم بسوز خسته نبودی آقا چرو سلام علیکم آقا رحمت خسته نباشی شده مایه Yo sada saia. Os. یا خوشمزه گرمتی بفهم. بس همین میدونم بس
كم تنظر میشه چه میخوام روشی ادیت کنم اینجا. نه نه چه کسی دیگه من سنگال نداشتی؟ ممنونی گوشی بچه میلاد میشم. یکی دیگه راستی میلاد کنم. مهدی علی نه برید سیک بزیر رامه میلاد کنم. اصلا من رو بالتر فاطمه ها خود ببوشیم چی بخواد اما لیوان پیشون بید. نوشه صفا بخیر ایگون بیشتر سیادا سویتر بیاره بخواه نوشه دوبی یا در طریق قدران ایشون سایه دارش دست خوبیه مروز خیلی ترس داشت از اون بیشتر و ترس میکنه دیگهش بیرون شوش نه هیچی نبی فاطمه پیش که دوز برده خیلی ترس رو مثلا خیلی زیت رو آقا آشان خیلی ناراحت و ویسی دزا برده دویدور دی تا هیچی نیده انزو خوشحال و بیبی بیشتر و ترس بره زمان ترس نتیساده کنش برم توش ایگاه یه لحظه استخونات زابطه و بیبی اون بیبی خوشحال یا دوز برده یا بخاطر ترس داشت آفته میسنه جردانی و بخواست کار انجام براره دارشون بوده سیاقات آنیاره کار کنم نارش هست سیاقات آنیاره کار کنم به تنیم پیت خوبیش بسونیم به خونمونو بسازیم در جبتر آرش رازی رو بیدیم بدیم اعتماد همش نرانم چون شو و کارش سرموه هم بیانی رن خیلی واقعا آدم بدی بی هیچ نکنم میتوند آوازه بود حالا تعدی داره تامنه تعدی قولی که نیکنه نیاز نزرش خیلی ناراحت بسی بدهش من بخاطر من آرش گفت آزارش کنی اینجا راضی نبیم خیلی عزت رو بیم
چه؟ تو بیاد آخر چه بشه؟ Aí, busca me do fato. Busca pro meu assim. آقا رحمتی چایی بخواه سردی با بسه بیو Çay ya. Çay. Aşağı ya. Hatta Rana ya çayı sen gibi bakma. Rana. Yok. Ya sen gibi. Ama adına mağdur söylüyor. Allah şahit söylüyor. Aynen ha. Sen Rana. Yani şöyle ama şey yapmasın. Ya öteki kızın o benim kayakta gelip bana şey tutuyor. ne yapsın yok mu? Ben bu yaptım. Bırak yere buluyor. Bir şey Simon gerçekten değil. Ayağıma var ya. Yani Çok mazı da tutam mazı da tutam. Ben zaten sadece yapamıyorum. چی کنی فاطمه؟ آرش گبی نبوشه های مره بزنی میرو نه بس کنی ده نمو من بچینی میشه آرش اخنه بیکاری گناه داری شاید این جبان دی خسته بودی اون رو هم تا پسی که میشه کار جرقا دانیار بی آقا درستشی سوسه هم چیز زمین تو چشیسی ایما چیز زندگی خوبی داشته بود نگو تا خون بیام بچینی میش داشته مرتب کنم تا آقا آرش مره بیاره راستش کنم آرتمیس هنم رو آرتمیس تایی خوش کلی مامان آه سیو واو این تو نازی خنده آرتمیس آرتمیس این زنده خوبه آرش بیام ماما تا دستم شروع بگیرید ماما آرتمیس من بردار میدونم پروفو No, mama. فاطمه لباسم کنی خواستم برای همون شهر کار داشتم زمان برای نظام داستان واسم تا فالو بشورم نه من یه سنی سیسی Parkour. پرش بچینیمش
اون نیستم میداد ساخی کنیم برین تو نیش کنیم عملیات برام برو زمانش باشه تازه بدش برام برو زمانش مخنون نیستم نتا میزانم خم تورینی پرش کن عملیات برو زمانش تشت خاطر واسطه بس کنیم برام اینجا برای میلاد بیم برزین سیو با تو باش برد همه دوست باشد Ja, was hat der Welt getan? Schon cool, ne? خیلی شوشت بشون Sana direbildik. Van taşçı arkadaş bir an van bir de van sak şu oraya arasına کاری بابو Selam aleyküm Suşa. ساده فوقون چرخه و درام میکنم Bak. چرخه و درام Başlama diyorum. فاطمه یا چی مزیش بستم او Ben de. تلایه Ne? Tülay. تلایه Şamara dağılır. Kartal şamet işi. Kapına girmiş. Çıkamısı fiş. Tülay. نه Tıktaşancı. Kadimi ayesi. Yine kaşancı. خیلی قدیمی یکی چیگو گردن اینی دارن پلاتی دارن خبرو بفروشنم مال مادرمه اکنمی نگو نو نو ولا تنونی خبر نمونی؟ نه به نظرم یعنی داخل سیب شهیسی چیزمی پنهون میکنی خبر دارمش شادمی بود بخواد از مفروشن شاید سیگو هیوه میگه خواهی سی بفروشن و هیگه خواهن چند رو پیش هیوه میگه خواهن این طلای دارم مال مادر میخوام بفروشنمش ولی من قبول نکردم ولی هیگه خواهم برم شکار دارم نکه خواهم اینه بفروشنم ولا نو نو یه تاسم بردارمش سیاش مگو نخشه خیجره نظر ریتسون اش مهیز نیگم بردارش
میری قدیمی ترسو مال مادرش بود خوابت از من بفروشنش تودوی میشه برداشت اومه هم برای کارتش کارش بره تا بوده برای چشم بود بری خاطرم شد میفهمید چقدر سیشه نگو ولی جمع مگو و تا اینش مگو بله غارش چیزی خواه بله غارش بون چی کنی آه چی میخوای میگه چی میخوای نه برو سلامت ایستگاه داره میگه نه دستن که بگه جترسی یه وانی شهر بسون بیا دیگه از تونست یه وانی بخر برای لباسا برای درسا برای چی بتا کارت بریمیش تا بره یه کارت. کارت تنها داخلی که کارت داخلی آرش کارت تو جیبت بود گفتم ها سیدن نه ده سلامت رفتم کارت بهش دادن اصلا هیچی نگفت من نمون کار خودی که دایانه ولی قدیمیه معلومه ترسم بدون حرف چی موسی برای بفروشنش میخوام تنها یادگاری مادرش بفروشنی نه مطمئن ولی قدیمی پیش کنم مال مادرشه شالانه مال مادرش بوی بخواه بتزم یه کاری انجام بری کارش واقعا مرد خوبی الان آره؟ آره کارت سره هیچ کدوم کار نباید بفروشنی گره شانه مال مادرش بی شام هیچ بدی نباید تمام خدا به تابر میشه اگر برای میشه یعنی نمیخواست نبفروشنی نه مال مادرش دادی ورجشت دربارش پرسی بسوشی کن بیزلی میره برام رفتم برام شی برای مال مادرش بفروشنی میشه میگه خواهد این مادر بفروشنی طلای من یادگاری مادری دارم خواهم بفروشنش معلومی هر قدیمی خواهم بخاطر ما برای یادگاری مادرش بفروشی واقعا مادر یه فرشته بزرگی از طرف خداوند میخوام بخاطر ما تنها یادگاری مادرش بفروشی بیایی من دی خدا را شو داغش میخواد تا برو بیا حتی من مطمئن نبود چنین خواست بخاطری برای میشه واقعا هیچ متی بیچه ایری دیدیمش جمال مادرش بود نه؟ بله انشالله این مال مادرش بود بخوای مانو ناراحت کنی انشالله کاشونه این مادرش بود بنا داره هم ها نیخواهد تنها یادگاری مادرش بفروش واقعا این چقدر سیش مهم بودی که خواب را این مادرش بفروشه میگو میخوایم به خاطر مو تنها یادگاری مادر بفروشنی واقعا سخت واقعا من در دونی خشت سای راضی کردش بخواد وش گفتم میخوایی چه قبول نکردم ولی نی شاید هم از میچونی خواست من ناراحت بون برو فروشنش شاید یه چیزی درباره جردن من نکرد هیچی و هم کنی خواست من سپراز کنی نه اصلا هیچ چیز به من نگو نه اگه زود اومد یا 30 سال کرد یعنی این مادرشه عجب در چی نبودم مادرش ولی کاشتی این مادرش چیزی نبود نگفته چی یعنی نمال مادرش چیزی میره میگه
چیه تو چه داره؟ مامانی همراه پیشکار دارم نه چیزی لازم دارن؟ نه فکر نکنم. مامان دید چی جدیدی آقاش؟ وجهش چیست آقا شد دید چی جدیدی؟ مامانش نشونه دام بیدهش خب. ها اما این حقیقتش فاطمه خواست لباسه بشوره مدزیف شوارت بس ها من سوالم چیه میگه اون نو این خشه ولی برداشتش دیگه نیخوام همین هی گفت نو یادگاری مادر اون هی بشی گفتی خواست مایی بفهم بفروشمش. نه آقا شو به من هم بیو مفروشش یادگاری مادر تی با نیاز مونه واقعا نیاز مونه. با نیازن چه باشه هم نیاز داریم الان ایشاش سخت الان تا چه کاری کنیم سی دانیالی چند نوشته بود تو طلب کار به کارش می کاری کنیم سیش بعد ازای کاری کنیم خود نه ایره خود فیلم تو ایره خود فیلم توی کاری دانیال چه رسیمونی تیم تکون بخیر یعنی دخیل بفروش الان نه حتما بفروشش که توی اش بدزی بروش حالا اش بگم سه خیلی بدزیش نو خبره اش بگوی بوریش اش بگوی این من نیری تامنه و خیلی ریانه نه حالا سکن من تا برم پیشش اش بگوی فاطمه یه چی داشتم نیدیش؟ یه چی داشتم یادگاری مادرم بید خب همش میکمود خواست همش میکمود و پوشنمش دیگه میشیدم یادگاری مادرم بید اینا داشت نیش تو؟ تاثیر آسمونتی پیدا کرد اسمش گم شاید هیچ کنون نبود جاش امنه بوده دیسه با اومد خواست همشونم جونم نیش؟ بزننی؟ نه خیلی برای بفروشیم شما تنها پوشه میگفت خواهد چی میاد نه اصلا نبفروشم همه بو یادگاری نبفروشی خیلی برای بفروشیش خب نه کنی فروشمش خامش میکمات و دارمش نه تبه میگفت خامه چیزی نبفروشتم و قبول نکردن خیلی دزمه شاید بفروشیش نه فاطمه صرفی نیفروشمش کار احسام نیست تو کارش داری با وقتی پوشنمش داشت مدکر تو بی چند روز چندی میکنم معنی که مدکرم بی چند داشت درویش بزننی تا برمش سه بایش کرو هم برای بمش بشه بوم با پوشنمش من نه اونه تو بیده سی سنش مزید اما در زار شرش کردم چو یه مال مادرتن توش قدیمیه خدا اصلا شاید خوش یه حکمتی بیچه مدیرمش انسی چی کار کردی آقا انسی سواد دزمه برای بفروشنیش والا خواهم برم بیشتر کار دارم به تا برم ربطی داشت خیلی برای چش کنی مثلا خیلی چش کنی ببینی یه چند بدبختی مثل گرفتاریم خواهم برم یه گرفتاری داریم حداقل تیم یه کاری کنیم یادگاری با مادر نه با بفروشنی مثلا من بارم ما یادگاری مادرشو بفروشنی خدا وقتی گیری نیاز داریم چش کنیم چه ربطی داشت چه برای اینه بفروشنی بیاش دلو نه نیه بو اصلا قبول میکنه آقا تا برم میشه پیا ایگون تا واسش پیلاشو میام قبول تیجی میکنه. سونش نه هیچ وقت قبول میکنه شاید پیا برو بفروشنی شده خوش قدیمیه شاید اصلا پیا ستوی اعتماد پیا کنی برای اینه بفروشنی شاید برو بفروشنیش الاسی چی خسی کار کنی اصلا واقعا ناراحتم کردی الا خوم اجر مدیر میشه انی گفتی رفتی دیزی پروتش الا بیاش تا برم کار دارم زندگی چه دیگه کاری داشت
جیرفتاری میبینی خیلی جیرفتاری بعد برم نمیدونم چی بفروشمش. افتاریم با مشکل موبایل هدیه بو بایه میاد چه نه خوش خیلی بود. خواهید مادگاری مادر تا هر چی بوید آرش راستی کن میخوای یادگاری بعد گفتم یادگاری مادرت بفروشی. بعد گفتم این کار نکنم چی اصلا با حالا تو بهش به من بدش تا من برم اصلا این حرفا نزن خدا چی تو بگی. مثلا هماهنگ نکنی با ما یعنی الان نه موقعش نیست فاطمه میخواد نیست مخالفتی که نیستی میخواستم دزه برم فروشمش الا به اون تا یعنی تو من اصلا عضو از خانواده خود نمی‌رسی آقا رحمت بیایید لحظه اللهم صل علی محمد. آقا رحمت لحظه بیا حساس اینا میخوام برم میگه اون بالا اینجا و دانیال بگه نمیرسین کار کنم چیکار کنی مثلا فردا میخوام برم بگو آقا رحمت ما تعرفش آقا منی که خامه دگان مادر بفروشنم الان که خامه جردن به مادر برم بفروشنم سمگه میشه آیا یادگاری مادرش بفروشنی زشتی اینا داره مادرتی نه نفروشش ها اختیار خوش خواست هستی رو باید صحبتی کنم اصلا متوجه نیه و اصلا این نیوری قبول نیوری اصلا من نگاری عضو از خانواده نیوری اختیار خودشه رحمت وقتی بینی شاد مثل جیره مثل بدبختی کشیم مثل اذیتی بویم بدبختی جوتمونه الان دانیال مثل کارچ سیما ما مجبوریم سیش کار کنیم نتیم بریم جای برنامه برزی میتیم کار جای برن تا تا تلان برام فروشم الان چندی الان مثلا ما گفت جنبه چقدر پولشیا بود هر چی بود غلی تیم ده بریم عقد کنیم میتیم بریم یه جشنی بزنیم نه من عقد نمیخوام با یادگاری مادرت عقد چه نکنم میخوام من با این مادر موافق نیستم چیکار کنم به اولم گفتم باید صحبت کردم آقا آرش این کار میکنم من یه بو گفتی باشه تا قبول کردی حسی به دست من فروشنیش الان اجا خمدی میشه شاید الان پروشیده اصلا واقعا چه کاری فاطمه الان با پیا حرف زدم خواهم برم هر صحبتی کرده بوم قبول میکنم اصلا هیچ وقت این نمیدیم دستت بیاش خواهم خطت نخت آقا رحمت باید صحبت کنم هر چیزی اصلا متوجه نیم خیلی همسه با ما حرفش نیستی میشه بهش به همین فاطمه خانم از این بهترش براش میخوام ان شاء الله الان نه فعلا فهمت جیری چیزی آقا رحمت آقا رحمت گفت باید صحبت کن یادگاری مادرش یعنی خواستم همه بره اصلا یادگاری مادرش باید پیش خوش بمونه من یه بو بشه چیده حالا بشه مو یا بشه چیده چه فرقی داره برای خود نگاه آقا آرش میگه ناراحته برای خود من الان شرایط درک میکنم اینقدر بدبختی میشی میخوام یکم زندگی کنیم یکم تو رفاه باشه واقعا با این یادگاری مادرش وقت قبول میکنه این خانم فاطمه قبول بگه با این مادر دیگه برای هدای کاری قبول خرید کار حالا تاسی آقا دانیال کاری کنی شب روز کار آقا به دانیال ما صحبت بیکار شیم ما بدبخت دانیال بیکار دانیال تو یه ساده به کار کنیم بیکار تمیسی با ما حرفش نیست لاف برداشت خیلی ازدواج کنی ستوری با ما قبولی کنی چی او کار کنی کار میکنی آرش من با دانیال صحبت میکنم آقا رحمت از آنتونی سر جو تا خود برم باش صحبت کنم من میخوام برم کادرهای دانیال نرسم خودش کن یه دقیقه بده آقا آرش بگو گوش بجاره نفروش یادگاری مادرته هر چقدر چه هم هر چقدر هم گرفتار چی باشید یادگاری مادرته آقا آرش هیچ وقت قبول میکنه اگر خیلی برمید ایدیمت ولی اگر بخینه بروشون بده اصلا راضی نیستم با تو ازدواج تو به خاطر چی خیلی بروش اصلا چه یعنی چه کاری به خاطر تی خواهم کار کنم یه خواهم به خاطر میکنی اصلا یادگاری مادر چه کاری خیلی ما یادگاری مادر که اصلا خدا اصلا شاید با این قبول رو جانب قبول که آقا آرش خیلی اصلا فکرم درگیری فکر کنم واقعا آقا آرش میتونه واقعا خیلی دوست دارم و میتونه پاتی بیارش ایگه میتونه پاتی اصلا خیلی بوریش از بوریش اصلا کار نداره بیارش آقا بیارش من نیفروشم ایگه من میسو اصلا حرفش نیست میسو خیلی بدون میکاله کنی من به خاطر میدونم قولی که خواهم رفاه زندگی کنی خواهم اذیت بود به خاطر این تمام بینندیت پیام میدن زی فاطمه اذیتی باشه آرش ده کاری کنه سیش خب من نمیتونم این پیام لا شرایط تایید درک کنم ما یه بارتن بردیم یه تعریفی جوتیم بینندیت پیام نداره بردن چیزی کار چیم این بدبختمون اذیت بی سیش یه کاری کنیم میگی باسی چردی سیش هیچ کار انجام ندیم میگه باسی انجام ندین
اصلا این ما اینقدر خمود کم گرفتاری داریم این نظرت پیامبر خیلی زیاد میکنن اصلا چه دافع هم چه دنده با جایی قرآن نیست بینندگاه هر نظری بینن واقعا ازش راضی دست در نکنه همین راهنمایی میکنه ما چه راهنمایی همه جلی کنه اوتنه چون بینندگان هم ما شاید اون سخت درج کنین خدا و چدی همونطور که پیامی نویسین خدا درج کنین اما از تا بدبختی داریم بالا با قرآن بینندیل نکن آقا آرش اگر بخیر بفروشش اصلا دمش بری کار نمیرم با تفنیز نمده سکون نیفروشمش بینندگان هر نظری هر چیزی که واقعا راهنمایی میکنه آقا آرش دست در نکنه بینندگان واقعا هر نظری هر چیزی بگو واقعا ما رو راهنمایی کنه ولی ما شرایطمون خیلی سخته داخل کوهستان زندگی کنیم بدون آب بدون سن خیلی سختیاری داریم لای تانجو آقا دانیال که او یارمینی شانی تیمش استفاده کنیم تو تانجو رکو نه نویه چه باش استفاده کنیم پسی شستشو خوبی آقا آرش با ماشین شرم داخل روستا آبیاری با چند تا گمکه زندگی کنیم شاید ما سخته ولی هر نظری دین دستو در نکنه هر راهنمایی میکنه خیلی ممنونم آرش هم واقعا ناراحته نونه اگه چیزی آرش بکن واقعا من راضی نیستم بفروشنی واقعا دونو شرایط سخته بسی ولی یه چه ایمان نمیبریم رفاه اجایی واقعا ما رو بردیم رفاه ها قبولی کردیم فروتیشی ولی هیچ کار نکنه یادگاری مادرته قدیمی حسی دونو ارزش داره یا نه ولی یادگاری مادر میخوام فروشه لاسی سند یه ما چجوری 35 تومه 36 تومه 10 تومه چی کنسیمون 50 تا نمیش حالا 35 حالا خاصی کنسیمون اتین عقدی ساده کنیم که ما همین مهمش خیلی هم دیگه دوست داریم به خود بستنه خود بست ها همین چه هم دیگه دوست داریم ده خود بستنه خود بخواب این خواهی الا چه ربطی داشت یا الا میدیمت بدی برش بردارش آقا پراسه چند باید صحبت کن واقعا اگر نفروشی میده باید صحبت نکنم ولی من اصلا هوشیگم هیچ این مشکلی نه حل نکنستیم من هوشیگم بفروشش یادگاری مادر تنگ گوش نیجا ما بهم خیلی زشت بزرگی بجوریم ما ما به تو آقا رحمتی یه مردینه داخل روستا بیار شو هزا قال بدر بویاتی بیارش تا خود برد خونسیم تا انشالله وضع خوبی ترین بریم یه جشنی بجوریم اصلا جشن خاصی کنیستیم مهمش هم دیگه رو دوست داریم واقعا بینندگان زم با نظم شاه راضی بود الان تنهاتی زارون خوصفش کن بله خیلی آقاش گو یه خورده فکر کن یه خورده و عقل بیو یادگاری مادر ته اصلا تو وجدان قولی کنه فکر کن ببین چقدر قدیمی و خوشگلی آره تو ناراحتی اینو میتونم آخه اون خانم صحبت کردم این خانم فاطمه دیگه الان موفق نیستم من دیگه راضی نیستم اصلا نمیخوام یادگاری مادر شرش شده اونو هم ناراحت میشه بعدش یادگاری مادر بعدش فشکی ناراحت میشه بلش اگر گوش من میدنه دیگه ناراحت میشه دیگه بعدش فشکی ناراحت میشه برای ما راست نفروشش نیست خدا بزرگه بالاخره یه پای دانیال خیلی کار داره این خیلی کار داره اینجا با صحبت میکنم ما خودمون ساختمون نداره ساختمون خرابه خب بهش میگم بیا تا اینجا تا این کلبه اینجا رو درست کنی برات میگه آقا اینجا جا نداره خودم با صحبت میکنم اینا جا ندارن جای برن اینا میخواد اینو بفروشه اینا یادگاری مادرش زشته آقا دانیال اگه میشه بذار اینجا عهد کنه بذار اینجا اینا درست کنی چیزو برات تا یا خود وضعش رو برابر بشه کار کنیم دستم در نگارم من خود دانیال خیلی در مخریدینم دستو در نکنه انشالله حالا من میگم دیروز آقا آرش دلی براش درست شده یاد آقا آرش ناس کرد این بده سوتای چند سال اینجا زندگی کنیم یه دستور هم براشون اونجا کار دیگه اونجا خراب درام دور نمیره اونجا من بهش میگم کی آقا آرش ناراحت این نرا جای ندارم اینم کلا درست براش موسده اسیو خودم با صحبت بشیم دست تمام تا ما خودم هم با صحبت خب اینه ده نفروش نمیشه
بابا نفروشه بابا زشته یادگاری مادرته نمیگونه خانم فاطمه میگه نمیخوام فروشی الو آه لا خبرتی که من جهازم بفروشیم بشیام تی بابا نفروشش خدا ناراحت بلش نه دست بابا دارم قول اون نه آقا این نمیفروشش باشه دست دارم زشته یادگاری نه ما مادرته شاید ما خیلی سخته میخواستم دیگه فروشمش زشته ناراحت میشه باشه اگر شد فردا میام داخل تدافروش ما هم کوی سکاری من درجی امروز انتهام بیام گوش من نمیگی نه حالا خوبه ممنون دست در نکنه خب باشه دست در نکنه خیلی ممنون عزیز قربونت کاری نوری باش زشته این یادگاری مادرته زشته آقا آرش بگه نفروشمش زنگ بزنی نفروشش بنش کن با نفروش این حیفه تا چند دو فکر کنم در مورد شده تا برای یه جایی بشینم هوا خلوت بود من خودم با دانیال صحبت میکنم بنش کن تا اومد اینجا من خودم بسید آره با خوندتن بیکار میدونم الان دوباره که میشن ما در بشینم باید ما رنی فروشم من باتیم آقا آرش میخوابی تو عجب فروختیش بوده که کارنه آره با تن حرف میزن به چند بار بهت بگم اصلا حرف بزنی آقا آرش گوش بجر نفروشش کو گوش بجر یا یه خورده فکر کن یه خورده به عقل بیو نه نیفروشم ها من ازای بشنم یکم فکر کنم خیلی ذهنم در جیرو بیده اصلا چند یکم تنهایی خلوت کنم خیلی نیاز دارم دستم در نکنه مجبوری تیمامی سیختم هم سعی در نکنه چی هم من تا اینم برم بینمش داخل کمون برای الله وردارش برای هرچی گرفتاری بود حلی بود اگر خودشه بگه نیفروشمش الو موتای درخت پس درخت بای بال درخت نوی درخت رو بالش زنگ آخرتون کلوی بولیویز درخت چی بیه میتلا فروشی بی؟ نه یا میکسر من سی میکسر خواهم میکسر باید کار کنم چه دیگه خواهم میکسر باید خب بیا سکو من فروشش باشه لایکش حالا گوش بجاره یه خوردم برسی خود یه جای فکر کن حالا اینو بنته فاطمه فکر ناراحتی نکن بگم رفت بومش نامش ببرش تا من برم ازای بشنوه چند فکرم موضوع بود همین نراحتی چی بشینی؟ نه خواهد ازای بوم چی خلوت بود خیلی زیرم در جوری چند فکر کنم در باید زندگی نمیخوام چه کنم یه برنامه ریزی کنم یا اینی کنم مثلا کلافو بیرم باش از او خود راحتی دست من همینه بریم خانم فاطمه خواست برفت بیا اینه گفت برش چه فکر نکنی ها رفتم فروختمش خواب را یه خورده فکر کنی یه خورده پیش ما با فروختن هیچ فرقی نداره بگفت خود واسه بجرفت توشی نه مثلا گفت پیش خود بمونه چه فکر لیش نکنی تا بیایی ببینیش حتی نجرش تا بیا بر تا بیایی بریمش مشکل نه ولی پیش ما با کسی دیگه فرقی نداره یادگاری با پیش خوش واسه بدونه خانم فاطمه هم بهش گفت این خانم ناراحت میشه اذیت میشه خلاص ناراحت دوست ندارم آقا رحمت من بهش گفتم به خاطر ما یادگاری مادرشه بعد برای مادر این ناراحت چیزی نیه بود واقعا چیزی بود هر طوری نبی نه هیچ نمیشه چی بخوام رفاقت یه چند کامل ده اینا الاخت نارال مکفاتا نیفروشش باش صحبتی من کنم باش اعتماد داشتم باش صحبت کردم بی این کار مکنی ادا بخواست بتزم بروشش دختر یکی ناراحت نکنیش و دوز نیخواست بفروشش فقط خواست یه خورده جشن و چی عقدی چی گل کنی اچه نخواست اصلا واقعا من خیلی دونشم دوستش دارم و هر دونش آقا آرش من دوست داره در خود بست نمی چه همجوری دوست دارین خودش
مثل یه چی خطبه بخونی. اوه مثلا اینها میخواد جشن بجه روسیمو. عقد بجه برا میگه تخت نارا نکن من اون میگن صحبت اینا تا بیا هم باش صحبتی کنم هم نفروشش ولش کن تا با دانیا صحبت کنم خب نگاه اینجا بدشون بنا داره جای ندارم برن اینجا درست کنیم برات اینجا تختار آهنا رو میزنن 4 تا آهن میدن این آهنا رو میدن روش برای خودتون اینجا فعلا ساخت ساز کنید دستش تا در بسون میشه نکنید. آره همزا واسه تا بسون میشه جای نره الان اینجا نره اینجا نره اینجا من با صحبت میکنم با آقا دانیا صحبت میکنم اینجا نره نه مشکل نه اون بنز منه اون خیلی آدم خوبی رفتیم نه؟ رفت آقا مردی هم خونه تو؟ رفت خونه آقا مردی هم مرد خوبیه تا برم چه چیزی درست کنم بخری؟ 3 دنگ